همراه هستیم با مریم دهکردی، عضو تحریریه ایران وایر از ترکیه. خانم دهکردی خیلی خوش آمدید. واقعا این دست اقدامات حکومت که حتی به مزار مخالفان خودش رو هم نمیتونه تحمل بکنه، چطور تحلیل میکنید شما؟ نظرتون چیه در این رابطه؟ سلام بر شما. ببینید، خانواده مهسا ژینا امینی از معدود خانواده هایی بودن که از نخستین ساعاتی که ژینا به بیمارستان منتقل شد و هنوز در قید حیات بود، تصمیمشون رو گرفتن که ظلمی که بهشون رفته رو بازگو بکنن و در برابرش سکوت نکنن. برادر ژینا با علارغم سن اندک و با اینکه یک جوان نورسی هست، شروع کرد در مورد ایشون اطلاع رسانی کردن و همون زمان هم اعلام کرد که از هیچ چیز نمی ترسه، از جان خواهرش عزیزتر چیزی برای او در جهان وجود نداره و باید نام او رو برای همه با صدای بلند فریاد بزنه. از همون روزها مشخص بود که حکومت عزمش رو جزم میکنه برای آزار این خانواده. بعد از اینکه مهسا امینی در بیمارستان جان عزیزش رو از دست داد، ما شاهد صحنه‌های باشکوهی در جریان خاکسپاری، برگزاری مراسم ها، برگزاری مراسم چهلم و همراهی گسترده مردم با این خانواده بودیم به واسطه شهامتی که به خرج داده بودن. هنوز هم می‌بینیم که آرامگاه آیچی سرقز به میادگاه افرادی بدل شده که از گوشه کنار ایران برای دیدن این خانواده و در واقع رفتن به مزار ژینا امینی خودشون رو به اونجا میرسونن و مورد استقبال خانواده ژینا امینی قرار میگیرن. من بارها در رسانه‌های اجتماعی دیدم آدم‌ها تجربه خودشون رو از مواجهه و رویارویی با خانواده ژینا امینی می‌نویسن که چقدر گرم و صمیمانه از اونها استقبال میشه. به همین سبب مشخص است که جمهوری اسلامی تلاش میکنه به هر شکلی دادخواهی رو برای این خانواده محدود و مسدود بکنه، تلاش بکنه که صدای اونها رو خاموش بکنه و صرفا هم با فشار وارد کردن بر خود این خانواده این کار رو انجام نمیده. همونطوری که در گزارش شما هم بود، حتی افرادی که سعی میکنن به خانواده ژینا امینی خدمات ارائه بکنن، مثلا سایبانی بر مزار او نصب بکنن، تحت فشار قرار میگیرن و به نوعی مردم رو در روی هم قرار میدن به خاطر اینکه در نهایت خانواده ژینا و خانواده دادخواه ها صداشون خاموش بشه. خانم دهکردی، مدل رفتار حکومت در سرکوب حتی خانواده مخالفانش مدل تکراری است و دادخواهی خانواده ها هم همیشه وجود داشته، ولی این بار به نظر میرسه که حمایت مردم باعث شده که هزینه این رفتارهای حکومت بیشتر بشه و به نوعی بی اثر بشه. در این باره نظرتون چه هست؟ درست بفرمایید. واقعا این حضور مردم در کنار خانواده های دادخواه از ابتدای جنبش زن زندگی آزادی تا الان یک بخش درخشان این جنبش بوده، به دلیل اینکه همین که حکومت میدونه که تنها با یک خانواده طرف نیست، در واقع وقتی که داره یک مقابله ای میکنه گویی که مقابل همه مردم ایران ایستاده. ما در این شرایط در واقع دو جناح داریم، جناح حامیان حکومت و حکومت و جناح مخالفان حکومت. حالا مخالفان حکومت ممکنه خودشون هم در رفتار و سبک و روش با هم دیگه تفاوت‌هایی داشته باشن، اما مهم اینه که دشمن مشترک همه اونها حکومت جمهوری اسلامی است و اونها در مواجهه با حکومت جمهوری اسلامی در کنار هم دیگه هستن و این واقعا باعث هراس حاکمیت شده.